سلام خدمت اعضای چنل اشک شیردال و بینندگان عزیز. امیدوارم هر جا که هستید شاد و سلامت باشید. امروز اومدیم با یه سایت استخراج ابری بی‌نظیر با سرعت واقعا بالا که بتونید هر نوع ارزی رو باهاش استخراج کنید. خب قبل از که ویدیو رو شروع کنیم خوشحال میشم منو سابسکرایب کنید، لایکو بزنید و اون زنگوله بغلم بزنید که وقتی ویدیوی بعدی رو آپلود کردم شما جزو اولین نفراتی باشید که از اون با خبر میشید. خب این سایت اطلاعاتش این پایین هست. 38,000 خورده کاربر فعال داره. توی این مدت که آنلاین بوده، توی این مدت فعال بوده 43,000 خورده دلار پرداخت کرده و 44 روز هم هست که داره فعالیت میکنه. خب حالا اونایی که بار اولشون میخوان ثبت نام کنن رو این میزنن و اشخاصی که قبلا ثبت نام کردن رو ورود. حالا اینجا ثبت نام، اینجا یه اسم وارد میکنید، اینجا ایمیلتون رو وارد میکنید، اینجا یه رمز عبور که خواستید وارد سایت بشید اون رمز عبور رو بزنید، اینجا هم اون رمز عبور رو تکرارش میکنید. وقتی اطلاعاتتون رو وارد کنید وارد همچین صفحه‌ای میشید که سرعت استخراجشون 500 تا سرعت استخراج. حالا این ظرفیتی که من استفادهش کردم از سرعت استخراجم 100% رو گذاشتم. اینجا میتونید بیت کوین، لایت کوین، ترون، دوش کوین، داش و خیلی ارزهای دیگه، بیت کوین کش و خیلی ارزهای دیگه رو استخراج کنید. اگه توصیه من رو بخواید من میگم بیت کوین و لایت کوین و ترون و دوش کوین برداشت کنید که بیشتر از همه ترون میصرفه. با منفی کردن از درصدش میتونید کم کنید که داره استخراج میشه و همزمان میتونید مثلا این 10% رو به این مثلا لایت کوین بدید که این اصلا توصیه نمیشه. همونطور میبینید سرعت استخراج واقعا بالا و بی‌نظیری داره. حالا من 100% رو میذارم برای ترون. حالا بهتون میگم چرا پیشنهاد کردم این ارزا رو بزنید استخراج بشه. این قسمت دومش که واسه سپرده ها هستش. بچه هیچ توصیه‌ای نمیشه سپرده گذاری کنید. شما سپرده گذاری که میکنید قبل اینکه بتونید موجودی همونقدر که گذاشتید رو برداشت کنید 90% سایت ها اسکم میشن و واقعا نمیصرفه ریسکه. نه تنها این سایت، هیچ سایتی سرمایه گذاری نکنید. بازم این حرفی بود که من میتونستم بزنم. پس از این بخش گذر میکنیم. میرید کنار کشیدن یا برداشت. اینجا ارزی که میخواید میتونید برداشت کنید. مثلا اگه بیت کوین استخراج کرده باشید، لایت کوین استخراج کرده باشید. من ترون استخراج کردم. من مقداری که تا الان استخراج شده رو زده تو همین شد یه ساعتی. الان بهتون میگم چرا من گفتم این 4 تا 5 تا ارز رو بزنید. خب الان اگه دقت کرده باشید اینجا زده بیت کوین تا 1/100 باید بره تا بتونید استخراج کنید. لایت کوین تا 15%، ترون تا 10 تا تونه، دوج تا 10 تا تونه، اتریوم تا 1/100. بقیه ارزها هر چی که بود $20 باید بشه تا شما بتونید استخراجش کنید که از همه بیشتر همین دوج کوین و ترون میصرفه. بازم این دیدگاه من بود که من به شما توصیه میکنم. خب برنامه‌ای وابسته که بیاید اینجا لینک رفرال گیری یا زیر مجموعه گیری شماست که توی کپشن قرارش میدم و همونطور که میدید اینجا رفرال گیری 3 سطح داره. یعنی چی؟ یعنی زیر مجموعه‌ای که شما میگیرید 10% بهتون سود میده، زیر مجموعه‌تون 5% سود میده و زیر مجموعه‌تون 1% به شما سود میده که واقعا این بی‌نظیره. خب بچه‌ها من لینک سایت و همه چیز رو توی کپشن قرار میدم و خوشحال میشم که تا اینجا اومدید منو سابسکرایب کنید، دکمه لایک رو بزنید و اون زنگوله بغلش هم فشار بدید که هر ویدیوی دیگه هم آپلود کردم شما جزو اولین نفراتی باشید که ازش با خبر میشید. امیدوارم روز خوبی داشته باشید. خدا نگهدارتون.